عرض سلام خدمت تمامی بینندگان، من محمد مهدی مهرانپور به همراه دکتر حداد تو این جلسه میخوایم کار با دستگاه فلیم فوتومتری رو به شما عزیزان آموزش بدیم. این دستگاه رو هم توی آزمایشگاه ازش استفاده میکنن، هم دانشجویان رشته شیمی. این مجموعه به صورت کاملا رایگان در اختیار شما قرار داده شده. بریم کنار دکتر حداد و از آقای دکتر خواهش میکنیم که کار با این دستگاه رو به ما آموزش بدن. دستگاهی که امروز قرار هست که توضیح بدیم دستگاه فلیم فوتومتری. دستگاه فلیم فوتومتری برای اندازه‌گیری یون‌های قلیایی و قلیایی خاکی به کار میره. دستگاهی که ما الان داریم فقط برای سه عنصر از عناصر قلیایی در واقع طراحی شده که شامل سدیم، پتاسیم و لیتیوم است. این در واقع خود کل دستگاه و دارای چند تا دکمه یا پیچ وجود داره که دستگاه رو باش کنترل میکنیم، یعنی در واقع ستینگ دستگاه رو تنظیم میکنیم. یه قطعه دیگه، یه قسمت دیگه از دستگاه در واقع یه کمپرسور هواست که میزان هوا رو به صورت فشرده به داخل چمبر تزریق. ابتدا کمپرسور رو روشن می‌کنیم و از قسمت ناظر محل ورود نمونه آب مقطر رو به داخل دستگاه تزریق می‌کنیم. زمانی رو به این شکل کار می‌کنیم که چمبر کاملا شستشو داده بشه و اثری از آلودگی‌های قبلی نمونه. در قسمت انتهای چمبر یه خروجی ملاحظه می‌کنیم که درین هست. اینجا ذرات درشتی که اسپری شده داخل چمبر جمع‌آوری میشه و از این قسمت به فاضلاب هدایت میشه. دو تا ورودی دیگه وجود داره که یکی هوا هست و یکی هم سوخت، که سوختمون در این دستگاه گاز شهری. خب اینجا قسمت دکمه‌ای وجود داره که در واقع فندک زده میشه، شعله روشن میشه. با روشن شدن چراغ فلیم آن اینجا مشخص میشه که شعله روشنه. علاوه بر این میتونید از شکافی که اینجا وجود داره شعله روشن رو ملاحظه بکنید. دو تا دکمه برای این وجود داره که یکی سنسیویتی یا حساسیت رو در واقع یعنی هر دو تا دارن حساسیت رو نشون میدن، تنظیم میکنن. یه دکمه هم اینجا وجود داره که بلانک هست که نشر ماتریسمون رو در واقع تنظیم میکنه یا صفر میکنه، که شما میتونید با چرخوندن این رقم میزان نشر رو به صفر ندارید، چون شعله باید نشرش ببخشید آب مقطری که ما داریم باید نشرش صفر بشه. یه دکمه دیگه وجود داره اینجا در واقع سوخ رو داره تنظیم میکنه. شما میتونید با پیچوندن این میزان سوخت شعله رو کم یا زیاد بکنید. حالا هر زمان که دستگاه رو شعلهش رو تنظیم کردین، توصیه بر این هست که تا انتهای آنالیز دیگه با سوخت کاری نداشته باشین و شعله رو تغییر ندید. آقای دکتر ببخشید، سوالی که اینجا هستش از کجا بفهمیم شعله تنظیم شده؟ ببینید شعله زمانی که روشن میشه، شما اگر ملاحظه بکنید خود شعله رو، شعله ای که تنظیم شده باشه هم آبی میسوزه و هم نوسان نداره. الان اگر من شعله رو یه مقدار زیاد کنم، شما متوجه میشید که رنگ شعله که عوض میشه هیچی، مقدار شعله شروع میکنه به نوسان کردن و یا حتی ممکنه با حالت با یه صدای پت پت بانن در واقع میزانه نسبت سوخت به هواش به هم بریزه. خب الان اگر مولتیکول من زیاد کردم و شما در انتهای شعله میبینید یه مقداری حالت شعله مرتب داره نوسان میکنه، در اینجور مواقع باید شعله رو کم کنید به شکلی که شرط استیبلی حاکم بشه. یه لحظه صدای پت پت کردنش هم حتی اومد. بسیار الان شعله ما تنظیمه و آماده است. حالا برسیم به قسمت حساسیت. اگر سنسیویتی رو زیاد بکنی، یعنی غلظت‌های خیلی کم رو بتونی باش بخونی، و اگر سنسیویتی رو
کم بکنی، یعنی غلظت‌های زیاد رو می‌خوای خوش بکنی دیگه، حساس غلظت‌های کم رو اندازه‌گیری نمی‌کنی. دو تا دکمه وجود داره، یکی از اینها میزان حساسیت رو با یک رقم خیلی کمی در واقع تغییر میده، همونطور که میگم من میپیچونم آنچنان تغییر شما در نشت نمیبینید، علتش این هست که من هنوز نمیدونم راسته نذاشتم. یه دکمه دیگه اینجا هست که اینجا حساسیت رو به صورت ناگهانی و پلهی تغییر میده، همونطور که مرزی میکنید یه جهشون خیلی زیادی رو درش میده. خب از کجا بدونیم کدومی که از این حساسیت ها مناسب است؟ ما اینجا محلول های متفاوتی داریم، از 1 PPM تا 20 PPM محلول های ماست که میخوایم اینها رو آنالیز کنیم. برای تنظیم حساسیت بهتره محلولی که در وسط این محلول ها هست از لحاظ غلظتی رو انتخاب کنیم، مثلا محلول 10 PPM که از 1 تا 20 PPM هست، محلول وسط رو تنظیم کنیم. هنوز شده تنظیم نشد. نکته که قابل توجه هست، قبل از اینکه دستگاه رو روشن بکنید یه قسمت حالت ترپ مانند اینجا وجود داره که شما باید این قسمت وسطی رو حتما با آب مقطر پر کنید. اگر با آب مقطر پرش نکنید و خالی باشه، در زمان روشن شدن یهو هوا رو میکشه به داخل و به قولی هوا میگیره سیستمتون و دیگه نمیتونید اسپری کردن نمونه رو در داخل چمبر ادامه بدید. خب الان من همه چیز رو تنظیم کردم، این کلیپ رو هم توضیح بدم خدمتتون. اینجا یه بخشی وجود داره که شما تکفام سازتون رو تغییر میدید، مثلا اگر بخواید با سدیم کار کنید میذاریدش روی سدیم، زمانی که میخواستید با پتاسیم کار کنید روی پتاسیم و لیتیوم به ترتیب. یک سری دستگاه های دیگه وجود دارن که علاوه بر این عناصر عناصر دیگه رنگی کنن که میتونید بر اساس تکفام ساز رو تغییر. پس آقای دکتر این دستگاه فقط سدیم و لیتیوم و پتاسیم رو اندازه گیری می‌کنه. روش کار البته با دستگاهایی که کلسیم، منیزیم و باریوم رو اندازه گیری می‌کنه هم یکسان. فقط اونها فیلترهایی دارن که این دستگاه علاوه بر اون سوختی که اونو مصرف می‌کنن به جای اکسیژن نیتروکسید هست. بله. که دمای بالاتر تولید می‌کنه و می‌تونه فلزات قلیایی رو هم مثل باریوم، منیزیوم و پتاسیوم اندازه‌گیری. خب حالا قرار شد ما نمونه‌ای که وسط هست به دستگاه بدیم و میزان نشتش رو اندازه‌گیری کنیم تا حساسیت رو بر اساس اون رو نفهمیم. خب همطور که ملاحظه می‌کنید برای 10 PPM داره نشتی در حدود 10 نشون میده. این نشون میده که اگر 1 PPM رو آزمایش کنیم نشت بسیار کمی، حدود 1 باید به همون گزارش بده. خب این نشون میده که حساسیت بسیار پایینه. ما میتونیم با چرخوندن این حساسیت رو به میزان جزئی تغییر بدیم و یا اینکه میتونیم با چرخوندن این حساسیت رو ناگهانی با جهش روی بیشتری تغییر بدیم. الان مثلا روی 90 PPM این روی 90 نشتمون هست برای 10 PPM رقم تقریبا معقول بود. پس حساسیت الان رو این فاز تنظیم شد. خب حالا شرطه شده؟ بله. چون توی 10 PPM بوده آلوده هست، نباید بذاری بهش توی 1 PPM یا محلول های رقیق‌تر، یه شستشو براش انجام میدیم. علاوه بر این توی آب مقطر هم نمیگذاریدش که اون رو هم آلوده نکنه. خب یه زمانی رو بهش میدید تا چمبر توسط آب معطر کاملا شسته شده بشه. همونطور که ملاحظه میکنید وقتی حساسیت رو تغییر میدید، آب معطر هم نشتش تغییر میکنه. پس باید مجدد نشت آب معطر رو هم صفر.
حالا دو دستگاه تنظیم شده و آماده است برای اینکه شما منحنی کالیبراسیون رسم کنید و در نهایت یک نمونه مجهول که غلظتش رو تعیین. خب محلول‌ها رو از رقیق به غلیظ در داخل دستگاه قرار بدید. به شکل یک جدول، چون این سیستم کامپیوتری نیست باید خودمون تمام اطلاعات رو یادداشت کنیم، به صورت یک جدول در یک طرف غلظت و در طرف دیگه نشت رو باید براش یادداشت کنیم. مثلا برای محلول یک پی پی ام نشت 10 رو باید در نظر بگیریم. محلول 20 پی پی ام 2 پی پی ام اگر دچار نوسان به عددی که اینجا داشتید میخوندید بیشترین عددی رو که میبینید اون رو ثبت کنید. محلول 5 پی پی ام 47 محلول 10 پی پی ام 88 محلول 15 پی پی ام است 16 بله حالا زمان این هست که نمونه مجهول رو به دستگاه بدیم. در طی آنالیزتون به هیچ عنوان به هیچ کدوم از این تنظیمات دست نزدید تعطیل شد. شستشو اما قبل از که وارد نمونه مجهولتون بشه حتما شستشو رو انجام بدید، چون ممکن آغشته باشه به یون هایی که در داخل محلول های استانداردتون وجود داشته. نمونه مجهول رو بهش میدیم و نشتش رو 75 75 این نشت نمونه مجهولتون است. بعد از اینکه توسط استاندارد ها منحنی کالیبراسیون رو رسم کردید، در منحنی کالیبراسیون میتونید که غلظت نمونه مجهول رو هم محاسبه. آقای دکتر، غلظت نمونه مجهول چیزی بین 5 پی پی ام و 10 پی پی ام است، تغییرات زیاد تقریبا 8 پی پی ام. حالا شما میتونید اینو به صورت دقیق‌تر با رسم منحنی کالیبراسیون در برنامه اکسل یا در یک کاغذ شطرنجی به صورت دقیق غلظت رو محاسبه. ممنون از آقای دکتر، خیلی محبت کردین. آقای دکتر، فقط این عددی که برای نشت شما نمایش میده خیلی برای ما مهمه، یعنی عددی که میخواییم باهاش کالیبره کنیم دستگاه رو. این وابسته میزان حساسیت کارتون. اگر دارید با غلظت های خیلی کم کار میکنید، خب باید این عدد پایین بشه. ببخشید، غلظت های بالا کار میکنید، عدد باید پایین بشه. چون اگر غلظت خیلی زیادی بهش بدید، یه اون یه جهش میدارید، یه عدد شما قابل خوندن دیگه نمیشه در وصول دستگاهش. ولی همین بسته میزان حساسیتی میتونید تعیین کنید. ولی چیز خاصی نیست. مثلا فکر نکنید که اگر داریم 100 پی پی ام رو میذاریم نشتش حتما با 100 باشه. درست. همچین چیزی نیست. شما میتونید با میل خودتون مثلا 100 پی پی ام رو نشت رو حساسیت رو طوری تنظیم کنید که برای 100 پی پی ام 50 نشون بده. این وابسته به این هست که غلظت های پایین تر و بالاترتون چقدره. محلول مجهولتون غلظتش چقدره. بر اساس اون میزان نشت رو اینجا تنظیم کنید. بعد آقای دکتر، وقتی غلظت هامون خیلی بالا میره نشرمون پایین میاد. نشر پایین نمیاد، ثابت میشه در واقع. از انتظارمون کمتر میشه این بار. در واقع ما حساسیت دستگاه اگر خیلی بالا ببریم نسبت به غلظت‌های زیاد حساسیت زیادی نشون میده، در نتیجه از قانون بیل لامبر تبعیت میکنه. در زمان رسم منحنی کالیبراسیون
شما میل افزایشی رو میبینید ولی بعد از یه غلظتی دیگه غلظتتون یعنی در واقع نشتتون ثابت میشه که اونجا محدوده هست که دیگه شما نمیتونید کار کنید. شما فقط در ناحیه خطی منحنی کالیبراسیون میتونید بعد آیا دکتر برای هر نمونه‌ای که می‌خوایم کار کنیم هر روز باید غلظت‌های مختلف رو درست کنیم؟ به دلیل اینکه منحنی کالیبراسیون رو رسم می‌کنید دقیقاً برای همون لحظه همون آنالیز قابل‌سازی، یعنی هر بار شما می‌خواید یه آنالیز انجام بدید تا غلظتی هر روز بکنید همون روز باید معمولاتون درست کنید کالیبراسیون‌ها رو و نشت یا جذب نمونه‌تون رو بخونید. حتی توی بازار محلول‌های هم وجود داره با غلظت‌های مختلف استاندارد سازی شده که نیاز نباشه شما توی آزمایشگاه محلول استاندارد بسازید. درست. خیلی متشکرم آقای دکتر. خیلی لطف کردید. ولی شما واسه پاس بزنید.